امشب در 24 نگرانی روسیه از حمله مجدد به ایران زیر سایه بازگشت تهدیدهای نظامی. وزیر خارجه فرانسه هم هشدار داده مذاکرات با ایران فراتر از مسئله هسته‌ای و مهلت دستیابی به توافق هم تمدید نمیشه. سفر غیرمنتظره قاآنی به عراق برای دیدار با گروه‌های مورد حمایت ایران. تهران میگه هدف سفر فرمانده نیروی قدس اتحاد بیشتر شیعیانه. مهر تایید اتحادیه عرب و اتحادیه اروپا بر اعلامیه نیویورک. حمایت از تشکیل کشور فلسطین و پایان حکومت حماس در غزه. و همزمان با افزایش ناگهانی قیمت نان و ادامه بحران انرژی در ایران، رسانه دولت در یک سالگی کار پزشکان نوشته او تبعیت قابل تحسینی از علی خامنه‌ای داشته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه فرانسه هشدار داده در صورت عدم دستیابی به توافقی جامع با ایران تا پایان ماه اوت 9 شهریور، پاریس رسما خواهان فعال شدن مکانیزم ماشه میشه. ژان نوئل بارو گفته اگر توافقی محکم و قابل راستی آزمایی با تهران به دست نیاد، فرانسه در کنار آلمان و بریتانیا برای بازگشت تحریم‌های گسترده بین‌المللی اقدام میکنه. در همین حال سخنگوی وزارت خارجه روسیه در واکنش به تهدیدهای اخیر دونالد ترامپ برای بمباران مجدد مراکز هسته ایران میگه تهدید به بمباران نباید به یک رویه عادی تبدیل بشه. به گفته ماریا زاخارووا چنین تهدیدهایی خطر وقوع فاجعه غیر قابل توجیه رو به دنبال داره. تهدیدهای مکرر و انجام حملات هوایی جدید علیه تأسیسات هسته‌ای ایران به شدت نگران کننده است. این گونه اظهارات که با بهانه‌های واهی تحت عنوان نگرانی برای جلوگیری از گسترش تسلیحات هسته‌ای مطرح میشن، تنها به گسترش بدبینی منجر میشن. باید یادآوری کنم که این تهدیدها درباره تسلیحات هسته‌ای است که جمهوری اسلامی ایران نه در اختیار داره و نه در حال تولید اون. موضوعی که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بارها تایید کرده. حملات به تأسیسات هسته‌ای نباید به امر رایج یا روتین در روابط بین‌الملل تبدیل بشه. خطرات فاجعه بار مرتبط با چنین اقداماتی رو نمیتوان نادیده گرفت یا توجیه کرد. در همین حال در ادامه فشارهای سیاسی و اقتصادی ایالات متحده بر ایران، وزیر خزانه‌داری آمریکا میگه واشنگتن به پکن هشدار داده ادامه خرید نفت ایران و روسیه به اعمال تعرفه‌های سنگین علیه این کشور منجر میشه. اسکات بسنت تاکید کرده آمریکا به مبارزه با شبکه‌های غیرقانونی تجارت نفت ایران ادامه میده. آرش علایی از کاخ سفید و سمیرا قرایی از وزارت خارجه با ما. سمیرا، با تو شروع میکنم و این تصویری که به نظر میرسه هر لحظه داره فضای دیپلماتیک تنگتر میشه به دنبال ایران، به خصوص بعد از حرفای طرفای اروپایی. تنگتر میشه. آقای بارو وزیر خارجه فرانسه این تازه ترین اظهار نظرش است فرداد، اینکه اون مهلتی که وجود داره 18 اکتبر آخرین تاریخی هست که مکانیزم ماشه موضوعیت داره. فردای اون روز به کل تمامی این مسائل منقضی خواهد شد. هیچ کاری از دست هیچ کسی بر نخواهد آمد. صحبت از این بود که اون موعد مقرر رو 6 ماه بندازن عقب. یک ابتکار بود توسط خود اروپایی ها. این ابتکار تدارک دیده شده بود که از اون فشاری که زیرش بودن که حالا یا مکانیزم ماشه رو فعال بکنیم یا نکنیم وقت چندانی نداشتن، یک مقدار از زیر اون فشار بیان بیرون، یه فضایی باشه که ببینن جمهوری اسلامی با ایالات متحده چه خواهد کرد. این ابتکار از خود اروپایی ها بود. اون زمان به شکل رسمی وزارت خارجه جمهوری اسلامی میگفت ما با این مخالفیم و اساساً چنین اقدامی بی‌پایه است، بی اساس، بی معناست. در مجموع جمهوری اسلامی مخالف با این مکانیزم ماشه و میگه بی اخلاقیه و مشروعیت نداره که کشورهای اروپایی بخوان این کار رو انجام بدن، به خاطر اینکه هیچ منفعتی دیگه جمهوری اسلامی از برجام نمیبره. حالا از همه اینها که بگذریم، روز جمعه‌ای که در استانبول اینها با هم نشست داشتن، طرف جمهوری اسلامی و طرف اروپایی ها بیرون که آمدن گفتن که جمهوری اسلامی مخالفت نکرده با این مسئله تمدید موعد، ولی الان داریم از سمت وزارت خارجه فرانسه میشنویم که تمدید نخواهد شد، به این معنا که همچنان اون بحث پایان تابستان برقراره. در همین چند هفته باقی مانده جمهوری اسلامی زمان
زمان داره که با ایالات متحده به یک نتیجه برسه. حالا به نتیجه هم اگر نرسید، یک تحولی رخ بده در رابطه با صحبت کردن، یک پیشرفت ملموس حداقلی کشورهای اروپایی بتونن مشاهده بکنن، یا در رابطه با آژانس به همین ترتیب جمهوری اسلامی بتونه یک همکاری با آژانس انجام بده. بازرسان آژانس می‌دونیم یک دو هفته آینده به تهران خواهند رفت. این هم صحبتی است که از غریب‌آبادی شنیدیم. روزنامه کیهان اگر نگاه بکنیم امروز مقاله بسیار تند و تیزی راجع به آژانس داره، میگه اینها چشم و گوش موساد و CIA هستند. همه این تحولات الان در جریانه و در این میان این صحبت‌های تند آقای ترامپ هم هست راجع به حمله مجدد به تأسیسات هسته جمهوری اسلامی که از سمت روسیه الان واکنش داره و خانم زاخارووا سخنگوی وزارت خارجه روسیه میگه که نباید این حرفا یا این اقدام بدل به یک روند طبیعی و یک روتینی بشه. هرچند که در همین 24 ساعت گذشته آقای روبیو وزیر خارجه با لارا ترامپ عروس آقای ترامپ نشسته در تلویزیون فاکس یک گفتگوی انجام دادن و میگه اساساً چین و روسیه و کره شمالی این کشورهایی که در اصطلاح بهشون میگیم کرینک، یعنی چین، روسیه، ایران و کره شمالی، اینا یک محوری رو تشکیل میدن. اینها به داد جمهوری اسلامی نخواهند رسید. این صحبتی که آقای روبیو میکنه و میگه در جنگ 12 روزه هم دیدیم که روسیه برای جمهوری اسلامی کاری نکرد. الان هم داریم میبینیم که از سمت سخنگوی وزارت خارجه روسیه تنها این مسئله است که این اگر که چنین اتفاقاتی بخواد رخ بده غیر قابل قبول هست. تحولات دیگری هم به لحاظ بوروکراتیک داریم از سمت وزارت خارجه آمریکا، مثل هشداری که به شهروندان آمریکایی الان دارن میدن در رابطه با سفر به داخل ایران. پیشتر همین هشدارها رو داده بودن و در رابطه با مسائل حقوق بشری هم باز ما امروز از سمت وزارت خارجه واکنشی رو داشتیم. دارن میگن که بعد از این جنگ 12 روزه جمهوری اسلامی برای احیای خودش داره فشار رو روی فعالان حقوق بشر، فعالان سیاسی در داخل ایران افزایش میده و حواس ایالات متحده به این اقدامات هست. آرش، و فقط این فشارها سیاسی نیست دیگه، می‌بینیم فشارهای اقتصادی هم داره میاد، به خصوص روی چین که خریدار نفت ایرانه و یکی از محدود راه‌های تنفس اقتصادی برای جمهوری اسلامی است. حالا وزارت خزانه‌داری آمریکا داره فشارها رو روی چین برای این خریدهای نفتی بیشتر میکنه. خب میدونیم که تعرفه اصطلاح مورد علاقه آقای ترامپ هست. جنگ تعرفه ها تا 2 روز دیگر به سرانجام خواهد رسید فردا، به خاطر که روز اول آگوست روزی که آقای ترامپ مهلت داده بود برای همه دنیا یا به توافق تجاری با آمریکا دست پیدا کنند یا تعرفه های یک جانبه‌ای رو آمریکا بر اونها اعمال خواهد کرد. با بیشتر کشورهایی که آمریکایی‌ها می‌خواستن توافق کنن توافقاتشون رو انجام دادن. با اتحادیه اروپا تونستن یک توافق تجاری که بازارها به شدت واکنش مثبت بهش نشون داده بودن، ژاپن، فیلیپین، اندونزی، خیلی از کشورهای دیگه، ولی هنوز چین مانده است و داستان این بود که در طول 2 روز گذشته آمریکایی‌ها و چینی‌ها در استکهلم سوئد مذاکره می‌کردن. مذاکرات فشرده‌ای هم بود. آقای بسنت میگوید که در این مذاکرات به طرف چینی گفته است که خرید نفت جمهوری اسلامی و نفت روسیه باعث خواهد شد که تعرفه‌های حداقل 100% بر کالاهای چینی اعمال بشود و فرض دادیم فقط خواست کاخ سفید هم نیست، کنگره هم همین رو میخواد. در کنگره در سنای آمریکا سناتورها یک قانونی رو در دست تدوین دارند که اون 500% تعرفه در واقع روی چین یا هر کس کشور دیگه که از روسیه خرید نفت بکند اعمال میکند. در مورد این خرید نفت جمهوری اسلامی از طرف چین، آقای اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری میگوید چینی‌ها به او گفتند که حق حاکمیت چین براشون بسیار مهم است و قابل مذاکره نیست و آقای بسنت گفت ما مداخله نمی‌کنیم در حق حاکمیت چین، ولی اگر میخوان نفت جمهوری اسلامی بخرن باید 100% تعرفه بدهند. و این بخش بزرگی از داستان مذاکرات تجاری آمریکا و چین بوده است. الان دولت ترامپ تنها فقط در مورد چین حاضر شده استثنا قائل بشود. 2 هفته دیگر این مذاکرات ادامه پیدا کند. برخی میگویند عدم اجرای این تعرفه ها اون وقت میتونه برای دولت ترامپ تبعات داشته باشد. برخی هم میگویند اجرای این تعرفه ها اگر 1.5 میلیون بشکه نفت جمهوری اسلامی و نزدیک 4 میلیون بشکه نفت روسیه از بازار کشیده بشود بیرون،
بازار رو وارد شوک خواهد کرد، تورم رو بالاتر خواهد آورد، همون چیزی که دولت ترامپ نمیخواهد. امروز آمارهای اقتصادی آمریکا اومده بود بیرون فرداد و آمریکا در طول 3 ماه گذشته، در طول کوارتر گذشته، یکی از بزرگترین جهش‌های رشد اقتصادی خودش رو تجربه کرده است. حدوداً 3% رشد اقتصادی داشته است، در صورتی که خوشبین‌ترین کارشناسان میگفتن 2.4%. آقای ترامپ نمیخواد اینو خراب بکند، خیلی‌ها میگویند، و بنابراین میگویند اینکه چگونه با این قضیه روبرو بشود و اینکه در چند مرحله این رو اجرا بکند. در آمریکا میگویند این به سرعت اتفاق نخواهد افتاد. در این حال میشنویم که آمار ماه ژولای نشان میدهد که صادرات نفت جمهوری اسلامی یک جهش چشمگیری داشته است. در مطبوعات جمهوری اسلامی هم این رو تو بوق و کرنا میکنند. در واشنگتن سوال این است که آیا خریدهایی که هند و چین انجام میدن و بیشتر این نفتی که در ماه جولای فروخته شده است به هند و چین فروخته شده است، در واشنگتن میگویند آیا این به خاطر این است که این دو کشور میخواهند قبل از اینکه مهلت تعرفه های ترامپ برسه هر چه خرید میتونن انجام بدن از ایران و انبارهای خودشون رو پر بکنن، به خاطری که ظرفیت بسیاری از این پالایشگاه‌هایی که در چین و هند هستن و نفت جمهوری اسلامی رو پالایش میکنن ظرفیتشون محدود هست. بهشون میگن پالایشگاه‌های قوری، خیلی پالایشگاه‌های کوچکی هستن و هندی‌ها که کلاً کتمان میکنن اصلا نفت جمهوری اسلامی رو بخرن. حالا چینی‌ها باز اذعان میکنن، میگن حق حاکمیت ماست، هر کاری که بخوایم میکنیم. آقای اسکات بسنت میگوید تعرفه 100% حداقل اون چیزی خواهد بود که بر چین یا هر کشور دیگری که نفت جمهوری اسلامی رو بخرد اعمال خواهد شد و صحبت‌هایی هم اینجا در واشنگتن دی سی وجود دارد در مورد اینکه بروند سراغ اون کشتی‌هایی که بهش میگن تانکرهای اشباح و تانکرهایی هستن که نفت جمهوری اسلامی یا نفت روسیه رو در جهان جابجا میکنند. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی در کاخ سفید و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، هرچی داریم به این لحظه دقیقه 90 فعال شدن مکانیزم ماشه نزدیکتر میشیم، فشارها داره روی ایران بیشتر میشه، ولی در عین حال یک زمزمه هایی هم از طرفای مخالف غربی ها میشنویم، از جمله حرفای خانم زاخارووا و همینطور احتمالاً نگرانی های چین برای محدود شدن واردات نفت از ایران. چقدر فکر میکنید که به خصوص چین و روسیه میتونن تنفسی مصنوعی بدن یا کمکی بکنن به جمهوری اسلامی در اون دقیقه 90؟ من حالا فکر نمی‌کنم که خیلی چین و روسیه این وسط تاثیرگذاری داشته باشن. به نظرم این عدم تصمیم گیری یا این متزلزل بودن اروپایی‌ها که مشخص نیست بالاخره این نگرانی که از تبعات احتمالی فعال شدن گزینه ماشه دارن باعث میشه که پا پس بکشن یا نه، اون شاید بزرگترین معضل برای غربی ها باشه. چون اگر که اروپایی ها نخوان که این از این فعال شدن ماشه الان استفاده بکنن، خب دیگه طبیعتا این گزینه از دست میره و حتی اگر قرار باشه به تعویق بندازن، عملا جمهوری اسلامی با این واقعیت مواجه میشه که میشه این رو عقب انداخت. بنابراین من فکر میکنم این سیاست‌های داخلی کشورهای اروپایی و سیاستمدارانشون نگرانی از تبعاتی که ممکنه در اروپا خصوصا برای اقتصاد این کشورها در یا از نظر امنیتی داشته باشه، اونها رو ممکنه وادار بکنه که از این پا پس بکشن. مسلما چین و روسیه از این وضعیت دارن سود میبرن، یعنی الان وضعیت فعلی یا آتیشیه که همه دارن ازش یک نونی میپزن و برای خودشون میبرن و هم چین هم روسیه از وضعیت بلا تکلیفی و حتی اسرائیل منتفع هستن. بنابراین من برداشتم این نیست، به نظر نمیاد واقعا که چین و روسیه اگر که اروپا واقعا مایل باشه که گزینه ماشه رو فعال بکنه اونها کاری بتونن انجام بدن، ولی اگر هم به تعویق بیفته خب مسلما برای اونها و منافعشون بهتره. این زمانی که حالا تا همین تابستان اروپایی ها دارن به ایران میدن، به نظرتون چه دلیلی داره؟ برای اینکه موضع ایران به نظر کم و بیش روشنه، هیچ نشانه از نرمش از تهران نمیبینیم. هم فکر میکنم اینه که نگذارند که
این بهانه باشه که فرصتی بود برای این مذاکره و استفاده نکردیم. و همون مسئله تزلزلی که گفتم، یعنی به نظر میاد که اروپایی‌ها واقعا مرددن از اینکه از این گزینه‌ای که در اختیار دارن استفاده بکنن. به نظر میاد که اون میزان عاملیتی که نیازمند تصمیم گیری هست و اینکه راننده یک سیاست گذاری باشن رو ندارن این روزها. حالا بحث تبعاتی که ممکنه داشته باشه هست، ولی در این حال هم یک سیاست طولانی بوده در دهه‌های گذشته که خصوصا اروپایی‌ها سعی کردن از مذاکره برای حل و فصل اختلافشون با جمهوری اسلامی استفاده کنن. این که در یک برهه‌ای برجام نتیجه داد، یه بخشی رو امیدوار کرده که ممکنه بشه جلوی درگیری‌های بیشتر رو با مذاکره گرفت و تغییرات ایجاد کرد در سیاست‌گذاری‌های جمهوری اسلامی. ولی خب خودتون هم اشاره کردین، واقعا صحبت‌هایی که ما، نه فقط صحبت‌ها، اون چیزی که در سخن و در عمل میبینیم چیزی نیست که امیدوار بکنه که قرار اتفاق متفاوتی در هفته‌های آینده بیفته. و اون شروطی هم که روسیه امروز ازش حرف زده، حالا اینکه چقدر این کسانی که در روسیه صحبت میکنن به غیر از خود آقای پوتین حرفاشون وجه خاصی داره یا نه، ولی اینکه به ایران حمله نکنن و قول بدن که قرار نیست در آینده دوباره حملاتی علیه ایران صورت بگیره، اینها عملاً شرایط رو نشون میده که ما با یک وضعیتی مواجهیم که قرار نیست یک حل و فصل جدی مشکلات ایران با غرب صورت بگیره. بنابراین فکر می‌کنم بیشتر اون تزلزل تصمیم گیری در اروپایی ها هست که سالهاست وجود داشته و ترجیح به مذاکره دارن تا پیش بردن، بالاتر بردن تنش ها. و ممکنه این وضعیت باعث بشه که حالا اگر که گزینه ماشه رو فعال نکنن، چون اولا از دست رفتنش یعنی یک کارت بزرگ رو از دست بدن، بخوان تعویق بکنن. وگرنه میگم چشم انداز جدی برای حل و فصل مشکلات به نظر نمیاد داشته باشیم. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در سفری غیرمنتظره به عراق رفته و بنابر گزارش‌ها با رهبران گروه‌های مورد حمایت ایران دیدار کرده. یک منبع آگاه به ایران اینترنشنال گفته هدف اصلی این سفر تاکید بر حفظ وحدت جریان‌های شیعی در آستانه انتخابات عراق و جلوگیری از بروز تنش میان این گروه است. این سفر در شرایطی که واشنگتن فشارها بر دولت عراق برای خلع سلاح شبه نظامیان وابسته به ایران رو بیشتر کرده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور به ما پیوسته. خانم برادوس، می‌دونیم که فشارها روی گروه‌های مورد حمایت ایران در عراق بسیار زیاد بوده، نه فقط به مدد فشارهایی که آمریکا داره میاره، بلکه خود دولت مرکزی عراق هم ابتکار عمل رو در بسیاری از موارد به دست گرفته. چقدر فکر می‌کنید که حالا سفر قاآنی میتونه معادلات رو تغییر بده؟ ببینید، عراق برای ایران یک به نظر من راه تنفسی هست، نه تنها از طریق اینکه خب حیات خلوت جمهوری اسلامی بوده، گروه شبه نظامی که حتی در سوریه و لبنان هم که تغذیه می‌کرده از خاک عراق بوده، پول‌هایی که عراق باعث شده که عراق باشه که پول‌ها دلارهایی که به دست جمهوری اسلامی برسه. پس راه تنفسی همیشه بوده و الان برای آمریکا که خب وقتی که دولت ترامپ، حتی قبل از دولت ترامپ در مورد این بحث می‌شد که هش شبی اصلا نباید بمونه و عراق رو از زیر اون چنبره نفوذ جمهوری اسلامی ایران بیارن بیرون. برای همینم بود خب سیستم بانکی عراق، چند تا از بانک‌های عراق رو آمریکا قطع کرد، اینکه بخواد این بانک‌ها دلار داشته باشن یا در لیستی قرار داد که بانک‌ها بودن که باید بسته می‌شدن. یعنی از نظر یکی از مواردی که قانی سر میزنه یا اینکه جمهوری اسلامی نگران انتخابات عراق، نگران وضعیت آینده هش شعبی است، برمیگرده به اینکه منافع جمهوری اسلامی نه تنها منافع نظامی است، منافع اقتصادی هم هست. ولی الان در موقعیتی که عراق وجود داره، به خاطر همونطور که گفتی فشارهایی که آمریکا وارد میکنه که هش شعبی نباید بمونه و در داخل ارتش عراق باید منحل بشه به عنوان یک اون پروژه قانونی که وجود داره، در پروژه کلان گروه‌های شیعی بردن برای مجلس عراق که در موردش تصمیم بگیرن که هش شعبی رو نه تنها منحل نمیکنه بلکه اون رو به عنوان یک نیروی جداگانه و خیلی قوی‌تر از ارتش عراق نشون میده که رئیس هش شعبی عنوان یک وزیر میمونه و هش شعبی وزارت اطلاعات خودش رو خواهد داشت و بودجه کلانی که خب بیش از 3 بیلیون دلار الان در اختیار
هشت شعبی وجود داره، یعنی اون قدرت رو به هشت شعبی میده و الان اون موضوعاتی که الان در عراق هست جدا از موضوع سیاسی و انتخاباتی موضوع آینده هشت شعبی است که جمهوری اسلامی رو نگران کرده. برای همین هم هست به نظر من سفری که قانی داره انجام میده، نگرانی که جمهوری اسلامی دارن، میدونن که بعد از لبنان و سوریه الان نوبت عراق و تمرکز تمام بر روی عراق خواهد بود که چگونه عراق رو از چنگال ایران بیرون بیارن و اینجاست که خب اهمیتی که عراق داره نه تنها برای ایران، برای کشورهای عربی هم وجود داره. خب کشورهای عربی مثلا کشورهای سنی که سعی میکنن سنی‌های عراق رو قدرتمندتر کنن، کشورهای مثل مصر که گذشته‌ای داشتن در روابط اقتصادی خودشون، کشوری مثل عربستان که داره وارد میشه. پس اینجا به ما نشون میده که عراق، در مورد خبرهای عراق بیشتر خواهیم شنید، سفرهایی و فعالیت‌های جمهوری اسلامی انجام خواهد داد رو بیشتر به نظر من در آینده نزدیک بیشتر خواهیم در موردش شنید. به طور کلی برای دولت عراق چقدر مایه شرمساریه به شکلی که یک دولت دیگری یک گروه شبه نظامی رو در داخل خاکش حمایت میکنه؟ فرض بکنید اگر این مثلا برعکس بود، از دولت عراق یک فرمانده نظامی میرفت و گروه‌های سنی رو در ایران مثلا حمایت میکرد، چه تصویری داشت؟ به طور کلی در عراق اصلا چطور میبینن که یک نفری مثل قاآنی میاد در داخل خاک کشورشون و خیلی رسما و عملا از گروه‌های شبه نظامی حمایت میکنه؟ به خاطر اینکه دولت عراقی که ما الان در مورد دولت عراق میشناسیم، جمهوری اسلامی اجازه نداده ما یه دولت عراق مستقل رو ببینیم. خب من بارها هم گفتم که عراق به عنوان یکی از کشورهای منطقه بهترین قانون اساسی رو داره که بعد 2005 تصویب شد، قانون اساسی که میتونست عراق رو خیلی مدرن‌تر، خیلی بهتر و یک حکومت بهتری داشته باشیم در عراق. ولی دخالت‌های جمهوری اسلامی و حمایت‌هایی که کرده باعث شده گروه‌هایی که مورد حمایت جمهوری اسلامی هستن، همون گروه‌هایی که قبلا به عنوان اپوزیسیون ضد صدام با جمهوری اسلامی همکاری کردن که نمونهشو خب مالکی از کساییه که خیلی آشکارا خب در سیاست‌های عراق، سیاستی که داشته دخالت کرده، قدرتی که 2 دوره در دست داشت و اون اوایل بعد از 2005 مالکی بود، کسی که در قدرت بود و تماما اون قانون اساسی که در مورد صحبت می‌کنم کاملا زیر سوال برد و نتونستن اون عراق رو که باید بعد از 2003 بسازن وجود جمهوری اسلامی بوده. و الان هم که گروه‌های شبه نظامی می‌دونیم خب در عراق گروه‌های مختلفی وجود داره از نظر سیاسی و هر یک از این گروه‌ها نیروهای شبه نظامی خودشون رو دارن و هر یک از این گروه‌ها برای اینکه به قدرت برسن به حمایت جمهوری اسلامی احتیاج دارن. الان برای انتخابات عراق هم شیعه سودانی، کسی که الان در قدرته، برای اینکه دوباره به قدرت برگرده از یک طرف به جمهوری اسلامی احتیاج داره، چون که گروه‌های ائتلاف عراقی مثل مالکی و ماباقی، گروهایی که همشون هشت شعبی، خب هشت شعبی یک مجموعه است، این گروه‌های شبه نظامی رو دارن، باید از شیعه سودانی حمایت کنن. شیعه سودانی کسی که اصلا هیچ گروه شبه نظامی نداره. برای همین هم هست داریم می‌بینیم فعالیت‌هایی رو انجام میده، مثلا در وزارت دفاع یا وزارت داخلی داره مقام‌های نظامی، افسران رو خیلی سریعا داره خیلی از این پایه‌های نظامی رو، پله‌های نظامی رو بدون هیچ در نظر گرفتن شرایط داره بالا میبره که بتونه در داخل ارتش برای خودش یه قدرتی به وجود بیاره. خب برای اینکه هر گروهی از این گروه‌های شیعه که یکی از پست‌های یا مقام‌هایی که به شیعه‌ها داده میشه در عراق به گروهی برسه، جمهوری اسلامی اینا به حمایت جمهوری اسلامی احتیاج دارن. یعنی عملاً اون اکثریت شیعی که در عراق هستن، اونایی که قدرت رو گرفتن و خب فساد دارایی و فسادی که وجود داره بین این گروه‌ها، به کمک جمهوری اسلامی احتیاج دارن. و اینجاست که یک دولت مستقل عراقی رو نمیتونیم ببینیم. ولی شیعه سودانی سعی کرده، به نظر من زیرکانه سعی میکنه که نشون بده یک بالانسی نگه داشته، هم با ایران، هم با کشورهای عربی، هم با آمریکا. مخصوصا میخواد نشون بده که در جنگ 12 روزه باعث شده که عراق وارد این جنگ نشه، در حالی که خب میدونیم بارها قبلا در برنامه شما قبل از جنگ 12 روزه گفته بودم که احتمال اینکه گروه‌های شبه نظامی عراقی وارد این جنگ بشن، از ایران در مقابل اسرائیل دفاع کنن، خیلی سخته، چون که این رابطه بین کلاین و پاترون تو گروه‌های شبه نظامی وقتی منافعشون به خطر بیفته، به هیچ عنوان از پاترونشون، از رئیسشون حمایت نخواهند کرد. گروه‌های شبه نظامی عراقی هم دیدن که وقتی که فرماندهان جمهوری اسلامی، فرماندهان سپاه راحت از طرف اسرائیل از بین رفتن، خب مطمئنا اون رهبران هشت شعبی هم میدونن اگه دخالت کنن خیلی راحت‌تر از سپاه پاسداران این فرماندهان از بین خواهند رفت. برای همین هم هست که نه در جنگ حزب الله و کشته شدن فرماندهان حزب الله به کمک حزب الله رفتن، نه در موضوع سوریه به کمک
بشار اسد رفتن و نه در مورد صادق حسن به کمکش رفتن. پس منافع خودشون هم در نظر میگیرن. یعنی این چیزایی که دارم توضیح میدم مختصر این پیچیدگی اوضاع عراق رو نشون میده و اون قدرتی که جمهوری اسلامی درست ضعیف شده ولی هنوز هم جمهوری اسلامی کشوری که قدرت داره در عراق و آمریکا داره سعی میکنه این قدرت رو کم بکنه که آینده برای عراق آینده مستقل‌تر و یک دولت مستقل‌تری باشه. و این به نظر من کشور عربی هم دارن در این پروژه‌ای که آمریکا برای عراق داره دارن از این پروژه حمایت میکنن. ممنونم از شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور کانادا. کشورهای عربی از جمله قطر، عربستان سعودی و مصر در اقدامی بی‌سابقه از حماس خواستند سلاحش رو تحویل بده و از قدرت کناره‌گیری کنه. اتحادیه عرب، اتحادیه اروپا و 17 کشور دیگه هم از این ایده که در نشست سازمان ملل درباره راه حل دو کشوری مطرح شده حمایت کردند. این طرح شامل واگذاری کامل اداره غزه به تشکیلات خودگردان فلسطینی با حمایت بین‌المللیه. مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل با ماست. با جزئیات بیشتر مریم به ما بگو که دقیقاً چه میگن این کشورها و چقدر واقعاً روی زمین چنین چیزی ممکنه. خب فرداد، خیلی ها انتظار نداشتن که نتیجه خاصی از این کنفرانس راه حل دو کشوری که به میزبانی فرانسه و سعودی برگزار شد به دست بیاد، اما میبینیم که این دو کشور تونستن در این کنفرانس نتایج بسیار مهمی رو به دست بیارن. توسط این کنفرانس و وضعیت بشری در غزه فشارهای دیپلماتیک بر روی اسرائیل به شدت افزایش پیدا کرده. بعد از دهه‌ها دوباره موضوع راه حل دو کشوری به صحنه جهانی برگشته. کشورهای زیادی برای به رسمیت شناسی کشور مستقل فلسطین اعلام آمادگی کردند. فرانسه و بریتانیا، دو عضو اصلی شورای امنیت، با حق وتو و متحدان نزدیک اسرائیل گفتند که تا ماه سپتامبر امکان داره که فلسطین رو به رسمیت بشناسن. البته فرانسه گفته که حتما این کار رو خواهد کرد، اما بریتانیا این تصمیم رو مشروط کرده به اینکه اگر اسرائیل رفتار خودش رو تغییر نده حتما این تصمیم رو خواهد گرفت. و امروز صبح هم، یعنی ساعتی قبل، کشور مالت از کشورهای مهم اروپایی این تصمیم رو اعلام کرد که در ماه سپتامبر حتما فلسطین رو به عنوان یک کشور مستقل به رسمیت خواهد شناخت. موضوعی که خشم اسرائیل رو به همراه داشت و همچنین در ایالات متحده آمریکا ازش انتقاد شد، از جمله رئیس جمهور آمریکا. اما موضوع مهم دیگری که در این کنفرانس مورد توجه بود و یکی از نتایج ملموس بود این بود که در این کنفرانس 15 کشور غربی از جمله فرانسه، اسپانیا، نروژ، کانادا و استرالیا هم بیانیه مشترکی منتشر کردند و از همه کشورهایی که هنوز فلسطین رو به رسمیت نشناختن خواستن که این کار رو انجام بدن. 9 کشور از جمله خود کانادا و استرالیا از جمله کشورهایی هستن که هنوز این کار رو نکردن، اما گفتن آمادن که این موضوع رو جدی بررسی بکنن. همزمان میدونیم که دستاوردهای دیگه این کنفرانس همونطور که تو اشاره کردی این بود که برای اولین بار از زمان جنگ حملات 7 اکتبر محکوم شد و همچنین از کشورها خواسته شد که باید اصلاحاتی در تشکیلات خودگردان فلسطین ایجاد بشه و همچنین از طریق شورای امنیت کشورها بخوان نیروهای صلح‌بانی رو به غزه ارسال بکنن و از اون طریق این وضعیت رو تغییر بدن. اوضاع برای اسرائیل در کل در سازمان ملل اونقدر خوب به نظر نمیرسه، اما باید منتظر این باشیم که ببینیم کشورهای بیشتری به این روند خواهند پرداخت و واقعا این راه حل دو کشوری در نهایت انجام خواهد شد یا خیر. ممنونم از تو مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. قسطان آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون به ما پیوسته. آقای آشور، میدونم که اسرائیل و ایالات متحده آمریکا تا اندازه بسیار زیادی ناراضی بودن از این اجلاس نیویورک، به خصوص برای تلاش‌ها برای تشکیل دو کشور مستقل در کنار اسرائیل، یعنی کشور مستقل فلسطینی. اما این درخواست کشورهای به خصوص اتحادیه عرب و اتحادیه اروپا برای کنار گذاشتن سلاح‌های حماس و دادن قدرت به تشکیلات خودگردان فلسطینی به نظرتون چقدر میتونه مهیا بکنه شرایط رو برای آن چیزی که شاید اتفاقا اسرائیل و آمریکا هم به دنبالش باشن؟ حالا اصولا بسیاری از کشورهای عربی از جمله در رأسشون
عربستان سعودی همیشه مخالف اینها بودن. اینها در واقع به طور سنتی شاهنشاهی عربستان سعودی مخالف اخوان المسلمین هست و همیشه در واقع در طرفی قرار گرفته که اینها رو تضعیف بکنه. حماس هم با اینکه برای خیلی ها ممکنه شناخته شده نباشه در واقع اخوان المسلمینی هستند و به خاطر همین هم هستش که مثلا روابط خوبی با وقتی اخوان المسلمین در مصر از قدرت بودن یا با روابط خوبشون با ترکیه هستش یا با قطر که از اینها هم از اخوان المسلمین همیشه حمایت کرده. برای کشورهای عربی و در رأس اونها کشور مهمتری که در این کنفرانس حضور در عربستان سعودی اصولا مشکلی وجود نداشت که بیان حماس رو محکوم بکنن و خواستار منحل شدنش باشن. مشکل این بود که چه امتیازی اینها میتونستن در مقابل از مثلا دیگران بگیرن. اسرائیلی ها هیچ وقت حاضر به دادن امتیازی به اینها نبودن. الان به نظر میاد که جامعه بین المللی و در رأس اونها فرانسه حاضر شده که امتیازی به جانب عربی بده، در مقابل اینها هم امتیازی میدن و به طور مستقیم حماس رو محکوم میکنن. در واقع اینجا راه حل وسط رو انتخاب کردن. یادمون نره که کشورهایی مثل کانادا، بریتانیا و استرالیا اینها همیشه به طور 100% هماهنگ با آمریکا بودن در این مورد و حتی موارد مختلف دیگه، نه فقط فلسطین و اسرائیل. الان حتی اینها دارن از آمریکا و اسرائیل جدا میشن. بنابراین فرصت خوبی به نظر میاد برای سعودی ها که بتونن اینجا این جامعه بین‌المللی رو به طرف نظرات خودشون، به طرف نظریه خودشون که تشکیل دو کشور مستقل هستش بکشن و تا اینجای کار هم موفق بودن و اصولا اعلام این که حماس رو محکوم بکنیم و حماس باید منحل بشه امتیاز زیاد بسیار بزرگی برای عربستان سعودی که در واقع کشور اصلی پشت این کنفرانس بوده رو، پشت این جلسه بوده رو، برای اینها اهمیت زیادی نداشته. مسئله بعدی این هستش که اصولا اسرائیلی ها فقط خواستار در واقع منحل شدن حماس و از بین رفتن حماس نیستن. اینا حتی قبول نمی‌کنن که اون در واقع دولت خودمختاری که اون سیستم خودمختاری که در الان در کرانه باختری وجود داره به غزه منتقل بشه. یعنی در واقع این به مصلحت آقای نتانیاهو و اون ائتلافی که در اسرائیل داره نبوده. در سالهای گذشته، در 20 سال گذشته آقای نتانیاهو به شدت کار کرده که در واقع غزه رو از بقیه فلسطینی ها جدا بکنه، در واقع دو حکومت مستقل داشته باشن فلسطینی ها، هرچند هیچ کدوم از اینها قدرت زیادی هم نداره. بنابراین این که الان اعلام میکنن فرانسوی ها و کشورهای دیگر به طور رسمی اعلام میکنن که از این قضیه که بیایم فلسطینی ها رو متحد بکنیم و فقط یک کابینه دولت داشته باشن، این بسیار برای فلسطینی ها و برای عرب ها مهم هستش، در حالی که برای اسرائیل و آمریکا این در واقع وضعیت بسیار ناامید کننده ای هستش. یادمون نره که همین حدود 4-5 ماه پیش یا کمتر از 6 ماه پیش اسرائیلی ها اصولا امیدشون این بود با توجه به حمایت ترامپ که کل فلسطینی های غزه رو، بیشتر از 2 میلیون نفر رو به مصر اخراج بکنن. این اتفاق نیفتاد. آقای رئیس جمهور آمریکا همین 2-3 ماه پیش میگفت که میخوایم غزه رو کلا به آمریکا یا اسرائیل بدیم و اینجا منطقه آزاد جدید درست بکنیم. اون قضیه هم منتفی شده. چرا؟ به خاطر اینکه الان 2 کشور دیگر عضو شورای امنیت سازمان ملل یعنی فرانسه و احتمالاً بریتانیا هم از تشکیل کشور فلسطین در همین نوار غزه و کرانه باختری حمایت می‌کنند. ممنونم از شما. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون. با ادامه بحران انرژی و تشدید مشکلات معیشتی در ایران، خبرگزاری ایرنا رسانه دولتی جمهوری اسلامی در سالگرد آغاز به کار دولت پزشکیان نوشته رئیس جمهوری در سال گذشته تبعیت عملی و قابل تحسینی از علی خامنه‌ای داشته. این در شرایطی که بنابر گزارش‌ها از ساعتی پیش قیمت بعضی کالاهای اساسی مثل نان و برنج در نقاط زیادی از ایران بیشتر شده. بر اساس یک ابلاغ رسمی قیمت نان در تهران بین 30 تا 55% افزایش پیدا کرده. در ادامه بحران آب هم در بسیاری از نقاط ایران از جمله استان تهران، مدیر سد کرج به روزنامه شرق گفته آب این سد به پایین‌ترین سد در 64 سال گذشته رسیده. همزمان شهروندان تهرانی از قطعی 12 ساعته 2 روزه و حتی 1 هفته‌ای آب شرب در نقاط مختلف خبر میدن. شرق هم میگه تهران بعد از سیستان و بلوچستان به دومین استان فقیر کشور از نظر منابع آبی تبدیل شده.
محمد ماشینشان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. با مثلا آقای ماشینشان، نمیدونم این تعریف هست یا ضد تعریف هست برای آقای پزشکیان که روزنامه رسمی دولت گفته که تبعیت کامل داشته از رهبر جمهوری اسلامی؟ به باور من، درود بر شما، به باور من حقیقته، بیشتر از اینکه تعارف باشه یا تخریب ایشون باشه. آقای پزشکیان همون چیزی رو که در دوره انتخابات وعده داد اجرا کرده، یعنی اون هم اجرای سیاست‌های کلان نظام بوده و تبعیت از اسناد بالادستی و فرمایشات و راهنمودها و اندرزهای رهبر، و نتیجهش رو امروز مردم ایران دارن زندگی میکنن متاسفانه. ببینید، ایران در شرایط بحرانی نیاز داشت به این که یک یوترن انجام بده، یک چرخشی انجام بده، اون سیاست‌هایی که کار کشور رو به اینجا کشیده کنار بگذاره، یه سری اصلاحات اساسی و ساختاری رو پیش بگذاره و پزشکیان فرصت برای انجام همه این کارها رو داشت. قسمت غم انگیز ماجرا اینه که ایشون به همون وعده ها عمل کرد و صرفاً سیاست‌هایی رو که از قبل ابلاغ شده بود، سیاست‌های فاجعه باری که کار کشور رو به اینجا رسونده بود، همونها رو ادامه داد. و شما ملاحظه می‌کنید 1 سال گذشته هیچ کدوم از سیاست‌های فاجعه بار دولت رئیسی در دولت پزشکیان کنار گذاشته نشده، اصلاح نشده و خب نتیجهش هم و اگر 100 سال در مشی کنید همان دوغ. مثلا در زمینه همین مشکل بحران آب چه کاری به نظرتون دولت پزشکیان میتونست بکنه که نکرد؟ ببینید، اول از همه کنار گذاشتن کشاورزی به مثابه کلید توسعه، یک سیاست غلطه، کار کشور رو به اینجا کشونده، باید کنار گذاشته بشه. سیاست خودکفایی، این یه شعاریه که از اول انقلاب بوده، در اقتصاد مقاومتی تقویت شده، کار کشور رو به اینجا کشیده. این سیاست‌ها باید کنار گذاشته بشه. صحبت نمیدونم یه سری حرفای آقای ماشینچیان، بعضی از اینها الزاماً از علاقه نیست، از اجبار. اینطور نیست وقتی سیاست کلان جمهوری اسلامی رویارویی با جامعه جهانیه، وقتی زیر تحریم‌های سنگین بین‌المللی هست و اون سیاست کلان رو هم که رئیس دولت نمیتونه در ایران تغییر بده، این خامنه‌ای است که اونها رو میچینه. در چنین فضایی چقدر واقعا اون میتونست از اقتصاد مقاومتی دور بشه؟ در مورد اقتصاد مقاومتی میتونستن کماکان همایش برگزار کنن و تعریف و تمجید کنن، اما این مسئله خودکفایی در وزارت کشاورزی پزشکیان داره دنبال میشه. با توجه به شرایط بحرانی پزشکیان میتونست تلاش کنه این موضوع رو یا حالا رسانه‌ای کنه یا مستقیم با رهبر در میون بگذاره، کار واردات محصولات پرآب رو افزایش بدن و این محصولاتی مثل گندم هم تحریم نیستند، یعنی مانع اتفاقا بین‌المللی هم برای اصلاح بسیاری از این سیاست‌ها وجود نداره. یا مسئله دیگه این بود که به هر حال ایشون باید در اون زیرساخت سرمایه‌گذاری می‌کرد، عوضش بودجه نظامی رو افزایش داد. خب این یه سیاست خطایی بوده. اینجا هم البته میشه گفت که بودجه نظامی مثلا در اختیار رئیس جمهور نیست، ولی این رو باید گفت. ببینید، ما الان سنت متاسفانه غلطی در ایران 40 سال ما گرفتارش هستیم، اونم اینی که یه فردی موقع انتخابات میاد شور به پا میکنه و مردم رو متحد میکنه و اینها، ولی وقتی که موقع دلیور کردن، موقع نتیجه است، اون موقع میگه من هیچ کارم، من کاری نیستم، من قدرت و اختیاراتی ندارم. من معتقدم آقای پزشکیان در خیلی از حوزه‌ها اختیارات داشت و در اون حوزه‌ها میتونست اصلاحات اساسی رو انجام بده. در مورد فرض بفرمایید زیرساخت برقشون میتونست کار انجام بده، انجام نداد. کاری که کرد در دولت پزشکیان خبردرمانی بود. گفتن که ما دادیم به دانشگاه شریف که برامون راه حل بنویسند. این عیناً حرف سخنگوی دولت پزشکیانه در مورد. خب اون موقع ما هشدار میدادیم، یه عده‌ای چیز میکردن که دارید سیاه‌نمایی میکنید، دارید تخریب میکنید و اینها. امروز که مردم ایران با نتایج اون مسائل روبرو شدن و چاره‌ای جزی ندارن، معلوم شد که پس تحلیل‌های ما، پیش‌بینی‌های ما، هم این چیزهایی که مطرح کردیم حقیقت داشته و ما می‌دیدیم که چون این روزی فرا برسه. متاسفم از این که این اتفاق افتاده و در نهایت کار ایران امروز به اینجا کشیده، ولی این گزیرناپذیر و گریزناپذیر میشه. آقای ماشینچیان، اجازه بدید چند تا از پیام‌هایی که مخاطبان ایران اینترنشنال هم از این وضعیت بی‌آبی و بی‌برقی فرستادن رو با هم ببینیم. اینجا اسلام شهر، امروز 7 مرداد، صبح ساعت 9 صبح تا 11 برق رفته، غروب از ساعت 7 تا الان که 9:30 شبه برق نداریم. لعنت بهت خامنه‌ای، لعنتتون کنه انشالله.
اینجا خیابون سهروردیه، الان یه هفته است هر روز از 7 صبح تا 12 شب آب نداره. خب به خاطر شیب کوچه. بعد اون مدیر احمق آب و فاضلاب نمیدونه که آقا همه اینا نیاز دارن به آب، همه اینا دارن پول هم قرض آب میدن، هم پول مالیات میدن. بعد فقط برای هر کی که بره التماسشون کنه یه تانکر میفرستن. اینجا کرج شهرک بنفشه ساعت حدود 11 شبه. از ساعت 3 بعد از ظهری که برق نداریم و به تبعش آب هم نداریم. این شرایطی که جمهوری اسلامی برای ما رقم زده، مملکت رو به نابودیه. مردم پاشین، مرگ بر جمهوری اسلامی. آقای ماشینشان، از منظر حکمرانی معمولاً به صورت تاریخی وقتی بحران‌های این چنینی پیش میاد چقدر میتونه تبدیل به تنش‌های انقلابی و سیاسی و ناآرامی در داخل کشورها بشه؟ خیلی اوقات میتونه نقطه آغاز اون تریگر ماشه‌ای باشه که میچکه و یه فشار زیادی رو که ذخیره شده رها کنه. بنابراین این احتمال واقعا وجود داره. من معتقدم که حتی اجتناب ناپذیره، یعنی مردم تا یه حدی میتونن تحمل کنن. متاسفانه دولت پزشکیان به جای اینکه این بحران‌ها رو تبدیل کنه به اولویت و مثلا در مورد موضوع گاز میتونست این کار رو انجام بده، در مورد برق خیلی کارها میتونست انجام بده. اگر این کارها رو انجام میداد به هر حال شاید میتونست جلوگیری کنه از به وجود آمدن، از چکیده شدن این ماشه، اما هیچ کار نکرده. به بتالت گذرونده این 1 سال گذشته رو و در نتیجه بحران‌ها نورمالایز شده و داره ادامه پیدا میکنه. مردم رو سرزنش میکنن، گسلایت میکنن و فکر میکنن به این ترتیب با سرزنش کردن مردم میتونن مردم رو قانع کنن به اینکه واقعا اشکال از خود ماست و به خاطر مصرف زیاد ماست که برق نداریم و آب نداریم، در حالی که واقعیت خب این نیست. آمار و ارقام هم این رو نشون نمیده به هیچ وجه. در نتیجه به همین شکل الان اگر بحران‌ها قرار باشه که نورمالایز بشه و ادامه پیدا کنه و قطع شدن روزمره برق ادامه پیدا کنه، آب هم باشه، یه وقتی نباشه، موقعی که یه ذره هوا سردتر میشه، گاز نباشه، تو این شرایط مردم تحمل نخواهند کرد و حتی اون افرادی که ممکنه به دلایلی موافق یا حامی جمهوری اسلامی باشند از نظر فکری، برای اونها هم زندگی دشوار یا غیر ممکن میشه یا دفاع از جمهوری اسلامی غیر ممکن میشه براشون. در نتیجه من این رو میبینم به عنوان یکی از مقدمات یک خیزش دوباره مردم ایران. و چه اهرامی به نظرتون در این فرصت کم علیرغم فشارهای بین‌المللی و بحرانهای داخلی در دست جمهوری اسلامی وجود داره بجز سرکوب بیشتر؟ چه اهرامی برای در دست جمهوری اسلامی وجود داره؟ جمهوری اسلامی ببینید کارهای مختلفی میتونه انجام بده، میتونه واقعا بره اصل مسئله رو درمان کنه. مسئله اینجاست که حلقه های زیادی داره این زنجیر و شاید در بضاعت مثلا یه فردی مثل پزشکیان و دولت او نیست انجام دادن این تغییرات فاندامنتال و بنیادی، ولی اهرم‌هایی در اختیار داره واسه اینی که بتونه شرایط رو کنترل کنه، شرایط رو حداقل برای یه مدت کوتاهی هم که شده از وخامت اوضاع کمتر کنه، ولی به اون سمت هم نرفتن، یعنی به سمت واکنش‌های اضطراری هم حرکت نکرده. دولت واقعا داره زمان رو به بتالت میگذرونه. در طول 1 سال گذشته هیچ کاری نکردند. یعنی حالا ساده ترین کارش که وظیفه دولت هم بوده مثلا سرمایه‌گذاری در زیرساخت بوده، برای اینی که خود این میتونست خیلی تاثیر بگذاره به خصوص در مورد مصرف خرد و شهری، ولی اون کار رو هم انجام ندادن متاسفانه. ممنونم از شما محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. این یک خبر فوری است. خب در این دقایق پایانی برنامه یک خبر فوری داریم. وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرده پسر علی شمخانی و امپراتوری کشتیرانی او رو تحریم کرده. گفته میشه در این دوره تحریم‌ها آمریکا بیش از 115 فرد، نهاد و کشتی مرتبط با جمهوری اسلامی رو تحریم کرده. در بخشی از پیامی که وزارت خزانه‌داری آمریکا روی شبکه اکس منتشر کرده آمده که امروز در بزرگترین اقدام مرتبط با ایران از سال 2018 وزارت خزانه‌داری بیش از 115 فرد،
نهاد و کشتی رو تحریم میکنه که یک امپراتوری عظیم کشتیرانی تحت کنترل محمد حسین شمخانی پسر مشاور ارشد سیاسی رهبر ایران رو تشکیل میده. در ادامه آمده که این شبکه نفت و فرآورده‌های نفتی رو از ایران و روسیه و همینطور سایر محموله‌ها به خریداران در سراسر جهان منتقل میکنه و ده‌ها میلیارد دلار سود به همراه داره. این خبر رو احتمالاً میتونید در دقایق پیش رو در وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ما هم دنبال بکنید، اما فعلا همینجا فرصت ما در برنامه 24 به پایان میرسه. ممنونم از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.